سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پاپوش‌های زیبا رو آماده کردم که امیدوارم که خوشتون بیادش و شما هم ببافید. در عرض یک روز میتونید اینا رو ببافید و ازش استفاده بکنید. دوستان این سایزش برای 37 38 و حتی 39 هم اندازه هستش. از دو تا بافت استفاده کردم، یکی بافت رکن هست و یکی هم این مدل که این قسمت ها و این قسمت ها استفاده کردم. دوستان این بافتی که برای این پاپوش استفاده میکنیم کلا بدون درز هستش دوستان، هیچ دوختی نداره، فقط یک دکمه اینجا باید بدوزیم و پای چپ و راست دقیقا مثل هم بافته میشه، فقط تو دو قسمت متفاوت هستش که اون رو من در پایان براتون توضیح دادم. من از همین نخهایی که داشتم استفاده کردم. این نخها آلیز بیبی بست هستش، ولی شما میتونید از نخهایی که مخصوص بافت پاپوش هست استفاده بکنید و میل شماره 3 هم میتونید استفاده بکنید. دوستان امیدوارم که خوشتون بیاد و با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید. از همه شما دوستان تشکر میکنم. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این پاپوش به میل شماره 3 احتیاج داریم و من از کلاف آلیز بیبی بست استفاده کردم، کلافایی که تو خونه داشتم. ببینید الان این رو برای پای چپ بافتم. پای چپ و راست یکسان بافته میشه، فقط تفاوتش در این هستش که اینجا این جا دکمه رو من براتون توضیح میدم که وقتی میخوایم برای پای راست ببافید کدوم سمت بزنید و برای پای چپ به چه صورت هستش. الان برای پای چپ من پای راست رو براتون توضیح میدم و در انتها هم اون قسمتی که برای فرق داره رو براتون توضیح میدم، وگرنه کل بافت هم برای پای چپ و هم برای پای راست یکسان هست. دوستان ببینید از میل شماره 3 استفاده بکنید. 70 تا دونه باید سر بندازیم. بافت ما از این قسمت شروع میشه دوستان، از قسمت بالا شروع میشه و هیچ کدوم از قسمت ها هم درز نداره دوستان. الان من هیچ چیزی داخل این پاپوش نذاشتم، ببینید به این صورت خودش وای میسته. خیلی آسون هست دوستان. بافت رکن تشکیل شده و با این مدلی که این قسمت هست براتون توضیح میدم. ابتدا باید بافت رکن شروع بکنیم. دونه اول رو در بیارید و کل رج رو از زیر ببافید. 3 رج به صورت زیر ببافید، یعنی به صورت بافت رکن. من الان این 3 رج رو میبافم. 3 تا رج ببافید از زیر دوستان. خب الان من 3 رج از زیر بافتم. ببینید الان 2 تا بافت رکن به من داده. این قسمت 1 2. این قسمت چون که برای پای راست دارم میبافم دوستان، همین قسمت جا دکمه میزنیم، ولی برای پای چپ خواستید ببافید این رکن ها رو ببافید، اینجا باید جا دکمه بزنید. الان من همینجا جا دکمه رو باز میکنم. دونه اول رو در میارم. دونه دوم خب بافتش رکن هست، از زیر میبافم. بعد اینجا 2 تا یکی میکنم. قبل از اینکه 2 تا یکی بکنم جهت دونه هاتون رو تغییر بدید، از زیر 2 تا یکی بکنید به این صورت. ببینید 2 تا یکی بکنید، بعد یک ژوته بزنید. یک ژوته میزنم، بعد بافتم که خب بافت رکن هست ادامه میدم تا انتها. اگر برای پای چپ خواستید ببافید، ببینید به این 4 تا دونه آخر که رسیدید این رو رکن ببافید تا اینجا. بعد به این 4 تا دونه آخر که رسیدید اینجا یک ژوته بزنید، این دوتا رو یکی بکنید، بعد اینا رو ببافید از زیر. خب الان من این رج رو میبافم. رج بعد رو هم به صورت بافت رکن میبافم. ببینید الان این قسمت جا دکمه ما به این صورت در اومده. الان یک رج دیگه دوباره من همه رو به صورت بافت رکن از زیر میبافم. این رج رو هم از زیر میبافم. خب اون رج رو از زیر بافتم. ببینید الان این قسمت 1 2 3 تا بافت رکن اینجا میبینیم. این رج رو هم از زیر میبافم، یعنی همون بافت رکن. خب ببینید دوستان الان اینجا که جا دکمه هست
دو تا بافت رکن پایین قرار گرفته، دو تا بافت رکن هم بالا. الان 22 تا دونه رو باید کور بکنیم، یعنی این قسمت هستش دوستان. ببینید این قسمت بند، من اینو درش میارم، این قسمت هستش، باید 22 تا دونه کور بکنیم. خب من 22 تا دونه کور میکنم به این صورت. از زیر 2 تا یکی میکنم. الان یک دونه. میتونید جهتش رو تغییر بدید که راحت تر بتونید کور بکنید. این 2 تا، این 3 تا. به همین صورت من 22 تا دونه کور میکنم. الان من 22 تا دونه اینجا کور کردم. بعد این دونه ای که اینجا هست با این دونه هایی که این سمت، کلا 48 تا دونه باید مونده باشه دوستان. خب ببینید الان میخوایم این مدل رو شروع بکنیم، این قسمت رو ببافیم. الان ما این بند این رو بافتیم، ببینید این قسمتی که جا دکمه داره بسته شده. خب دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو ببینید از رو میبافم، بعد 3 تا دونه از زیر میبافم. کلا این مدلمون اینا که به این صورت هستش هر کدوم از 3 تا دونه تشکیل شده و بین 2 تا مدل 2 تا دونه هستش. پس این 3 تایی که از زیر میبافم 3 تایی هستش که برای مدلمون هست. بعد 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا رو. این رشت به همین صورت بافته میشه. 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر، من این دونه رو درستش کنم. خب ببینید الان 1 2 3 تا از زیر بافتم، یک دونه رو، میشه 2 تا از رو. 1 2 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر، 2 تا رو و دونه آخر از زیر بافته میشه. خب دوستان ببینید الان باید 3 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم، یعنی دونه های رو از رو ببافیم، دونه های زیر رو از زیر. ببینید اینجا الان این 2 تا دونه از زیر بافته میشه، 3 تا دونه از رو هست، از رو بافته میشه، 2 تا از زیر، 2 تا از زیر بافته میشه. پس 3 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان نگاه کنید این گندمی ها رو، ببینید از همین ابتدا 1 2 3 4 تا رج بافتم، یا میتونید از این قسمت هم بشمارید. وقتی که به این مرحله رسیدید دونه اول رو در بیارید، بعد اینجا این دونه از رو ببافید. ببینید به این 3 تا گندمی ها دقت بکنید. دونه وسط رو در نظر بگیرید. 1 2 3 تا سوراخ بیایید پایین تر. ببینید 1 2 3 یعنی میشه این قسمت. ببینید میل رو داخل بکنید، یک نخ رو اینطوری بکشید و بعد این 3 تا دونه رو از زیر ببافید. 1 2 3. بعد یک بار دیگه تو همین سوراخی که این رو انجام دادید میلتون رو به این صورت بکنید و یک دونه به این صورت در بیارید. به این شکل در میاد. این 2 تا دونه هم از رو بافته میشه. 1 2. تو هر کدومشون که رسیدید همین کارا رو باید انجام بدید. به این گندمی ها رسیدید، دونه وسط رو در نظر بگیرید. 1 2 3.
یه نخ اینطوری بکشید بیرون و بعد 3 تا دونه رو از زیر ببافید. یک بار دیگه ببینید، برای اینکه راحت تر بتونید انجام بدید این دونه ها رو به سمت جلو هل بدید، اینطوری جلو بیارید که کارتون راحت تر بشه و بعد دوباره تو همون سوراخ یک دونه اینطوری بکشید بیرون. اینطوری 2 تا دونه از رو بافته میشه. دوباره به این 3 تا گندمی ها رسیدید، ببینید 1 2 توی سومی اینطوری بکشید بیرون. 1 2 3 تا از زیر، 1 2 1 2 3. سه تا رو از زیر ببافید و بعد یک بار دیگه این کار رو از این سمت انجام بدید. 2 تا دونه از زیر بافته میشه، از رو بافته میشه، بعد دوباره توی سوراخ سوم 3 تا دونه از زیر، 2 تا 3 تا و بعد دوباره همین کار رو از این سمت تکرار کنید. این قسمت ها رو هم همین صورت انجام میدم. خب ببینید این رج رو همینطوری که براتون توضیح دادم ادامه دادم. حالا رج بعد مدل، رج بعدی، دونه اول رو در بیارید. ببینید این 2 تا دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه. رسیدیم الان به این قسمتی که اون رج دونه ها رو کشیده بودیم بیرون. ببینید توی این رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینید ببافید، یعنی دونه های زیر رو از زیر ببافید، دونه های رو رو از رو ببافید. ولی این دونه هایی رو که کشیده بودید بیرون اینا رو نبافته بندازید روی میل. ببینید نبافتم، ولی این 3 تا دونه از رو هست، از رو میبافم. این دونه ای که کشیده بودم بیرون نبافته. 2 تا از زیر، دونه ای که کشیده بودم بیرون نبافته. این 3 تا از رو هست، از رو بافته میشه. این دونه ای هم که کشیدم نبافته. این رج کلش به این شکل هستش. ببینید 1 2 این 3 تا از رو، این دونه نبافته. 1 2 تا از زیر، این دونه هایی رو که کشیده بودیم بیرون کاملا مشخص است. ببینید 3 تا از رو، دونه ای که کشیدیم نبافته. 2 تا از زیر بافته میشه. این رج رو تا انتها به این شکل میبافیم. این نبافته، 3 تا از رو، اینم نبافته روی میل. هم نبافته وارد میل میشه. دونه آخر از زیر بافته میشه، یه دونه مونده به آخر از زیر هست و دونه آخر از رو بافته میشه. خب رج بعد دونه اول رو در بیارید. دونه بعدی از رو هست، از رو بافته میشه به این صورت. ببینید الان اینجا این یه دونه ای بودش که اون قسمت نبافته بودیم، یک دونه زیرش هست به این صورت افتاده. میبینید این دوتا رو با هم از زیر ببافید. دونه بعد از زیر هست، اینا رو هم باید از زیر با هم ببافیم، ولی اگر به این شکل ببافیم ببینید بافتمون درست در نمیاد. به خاطر همین
ببینید اینجا هم 2 تا دونه هست دیگه، یک دونه که اون قسمت نبافته بودیم، اینم دونه که هستش. ببین میلتون رو از این قسمت وارد کنید ببافید. این شکلی که ببافید ببینید بافتمون منظم در میاد. این 2 تا دونه رو از رو ببافید. این 2 تا دونه با هم از زیر بافته میشه، دونه بعد هم از زیر، این 2 تا دونه هم از زیر، ولی میلتون رو از این سمت بگیرید ببافید. این رج به این شکل بافته میشه دوستان. دو تا دونه از رو هست، این 2 تا با هم از زیر بافته میشه، دونه وسط از زیر، این 2 تا دونه به این شکل از زیر بافته میشه. نخ باز شده بود، یک بار دیگه انجامش میدم به این صورت. 2 تا دونه از رو، این 2 تا با هم از زیر بافته میشه، این از زیر، اینم به این شکل. دو تا از رو، دو تا از زیر بافته میشه، دونه وسط از زیر و این به این شکل. ببینید رو و دونه آخر از زیر. رج بعد کل دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم دوستان. خب دونه اول رو در میارم، 2 تا دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه، 3 تا دونه از رو، 2 تا از زیر. این رج رو تا انتها به این شکل میبافم. ببینید الان مدلمون به این شکل در اومده. دوباره باید تکرار بکنیم. حالا برای تکرارش ببینید دونه اول رو در بیارید، دونه دوم از رو هست، از رو بافته میشه. دوباره اینجا 3 تا دونه داریم دیگه، 3 تا گندمی هستش. دوباره دونه وسط رو باید دونه وسط رو نگاه بکنید، بعد سومین سوراخ میلتون رو وارد کنید. 1 2 3. یعنی دقیقا مثل همون قسمتی که براتون توضیح دادم به این صورت. دوباره این 3 تا از زیر بافته میشه، 2 تا 3 تا. این رو میارید جلو، دوباره از همین سوراخ یک دونه در میارید و این رو میکشید به این صورت. دوباره این 2 تا دونه از رو بافته میشه و دونه وسط رو نگاه میکنید. 1 2 3. ببینید 1 2 3. دونه رو در میارید، 3 تا رو از زیر میبافید، 2 تا 3 تا و دوباره از همین سوراخ یک دونه میکشید بیرون. 2 تا از رو. دیگه تکرار هست دوستان. نخم باز شده. خب اینو یه بار دیگه انجام میدم. 3 تا رو از زیر میبافم، 2 تا 3 تا. خب الان 1 2 تا از رو به همین صورت هست دوستان. دوباره اینا تکرار میشه. اگر دوباره خواستید مثلا هنوز حفظ نشدید مدل رو، دوباره ویدیو رو از این قسمتی که اینجا رو توضیح دادم، مدل رو انداختم، رج‌های بعد رو توضیح دادم، میتونید نگاه بکنید ببافید. این مدل ها هی تکرار میشه. من الان این قسمت رو میبافم، هی مدل ها رو تکرار میکنم، بعد بهتون میگم که چند تا باید از این مدل داشته باشید. ببینید الان دوستان این قسمت ها رو من بافتم مدلم رو. اگر از اینجا بشمارم
ببینید از اینجایی که به این صورت هست 1 2 3 4 5 6 7 تا مدل اینجا من بافتم. بعد از اینکه این 7مین مدل رو هم کامل کردم و اون قسمت دونه ها رو از رو بافتم، قسمت پشت رو منظورم هست بافتم، باید الان این قسمت رو ببافیم دوستان. ببینید این قسمت پشت پا هست. الان ما این قسمت رو بافتیم، این قسمت مدل رو هم بافتیم. الان باید این قسمت رو براتون توضیح بدم. ببینید 19 تا دونه 48 تا دونه داشتیم دیگه. 19 تا دونه این سمت جدا میکنید، 19 تا دونه هم این سمت، 10 تا دونه وسط میمونه دیگه. بعد بافت رکن ببافیم. دونه اول رو در میارم، این 19 تا دونه رو از زیر میبافم. منظورم بافت رکن هستش دیگه. از این به بعد یعنی این قسمت بافتش رکن هست دوستان. خب این 19 تا دونه رو میبافم. البته این گیره ها هم دیگه احتیاجی نمیشه، فقط برای اینکه اولش هست استفاده میکنیم. بعد میرسیم به این 10 تا دونه وسط. این 10 تا دونه رو هم ببینید 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تاش رو میبافم. الان این گیره رو دیگه در میارم دوستان. خب 9 تا دونه رو بافتم. ببینید این 10مین دونه هست دیگه. این 10مین دونه با دونه‌ای که این سمت هست با هم یکی میشه دوستان. ببینید با هم دیگه یکی میشه. یعنی الان دوباره ما 10 تا دونه این وسط داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یک دونه از دونه های این سمت که 19 تا بود کم شد. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18. بعد اینجا برمیگردیم. ببینید نخ رو زیر بندازید. دونه اول نبافته در میارم. بعد رکن دیگه دوباره باید از زیر ببافیم. 2 3 4 5 6 7 8 دوباره 9 تا دونه میبافم. این رو الان در میارم دوباره، نیازی نیست به این گیره. خب دوباره رسیدم به دونه 10. دونه 10 با یک دونه از دونه هایی که این سمت هست از زیر به این صورت 2 تا یکی میشه. الان دوباره این دونه ها دیگه الان اینجا چون فاصله افتاده این قسمت و این قسمت دیگه مشخص شده. ببینید 2 4 6 8 10. این 10 تا دونه ثابته. برمیگردم نخ رو زیر بندازید و این کار رو باید تکرار بکنید. خب نخ رو گفتم زیر میندازم. دونه اول رو در میاریم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تا 10مین دونه رو با یک دونه از دونه هایی که این سمت جدا کرده بودیم از زیر با هم 2 تا یکی میکنیم به این صورت. دوباره من اینجا برمیگردم، دونه اول رو در میارم. همین کارا رو بعد هی تکرار بکنیم تا دونه هایی که این سمت هست و این سمت هست تموم بشه به این صورت. فقط 10 تا دونه وسط باید بمونه. خب این دوباره 9 تا دونه رو من میبافم. ببینید رسیدیم به دونه 10. این رو با یک دونه از دونه هایی که این سمت هست از زیر 2 تا یکی میکنم، نخ رو اون سمت میندازم و برمیگردم. این رفت و برگشت هایی که انجام بدیم باعث میشه که اون حالت پاشنه بیفته.
خب دونه دهمی دوباره رسیدم، دوتا رو یکی میکنم، نخ رو میندازم زیر و بافتم رو ادامه میدم. 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره دونه دهم با یک دونه از دونه های این سمت با هم از زیر کور میشه. خب دوستان باید این کار رو انجام بدید به این صورت. دوباره دونه رو در میارم، 9 تا دونه رو میبافم و بعد دونه دهم با یک دونه از دونه های این سمت به این صورت. دوباره برمیگردید. ببینید این 10 تا دونه ثابت هستش این وسط، فقط هر دفعه یک دونه از دونه های این سمت کم میشه، یک دونه از دونه های این سمت. خب رسیدم به دونه دهمی، دوباره با یک دونه از اینا میگیرم، کور میکنم، برمیگردم. دوستان این کار رو باید انجام بدید تا دونه های این سمت و این سمت تموم بشه. من این کار رو انجام میدم. الان این قسمت رو همونطور که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید فقط الان 10 تا دونه مونده. بعد ببینید الان رسیدیم به این قسمت ها، به این قسمت که بعد ببافیم. ببینید از این قسمت 10 تا دونه من گرفتم، این قسمت هم 10 تا دونه باید اینجا دونه بگیریم. از این قسمت 10 تا دونه، از این قسمت هم 10 تا دونه، 10 تا هم وسط هست میشه 30 تا دونه که باید اون 30 تا دونه رو بافت رکن ببافیم. حالا برای دونه گرفتن ببینید این سمت به این شکل، این رو بیارید به سمت خودتون اینطوری. خب بعد ببینید این گندمیه که این قسمت ها هست، این گندمی ها رو ببینید، این قسمت ها، اینا از هر کدوم از اینا باید دونه بگیریم 10 تا بشه. نخ رو برای اینکه اینجا درست در بیاد دوستان ببینید از این سمت این دوتا رو بگیرید، اولین گندمی که میبینید ببینید اینجا، اینجا و بعد یک دونه بگیرید. بعد این رو سفتش بکنید. دوباره میلتون رو از این سمت بیارید، یه گندمی دیگه بگیرید، دوتا. اینجا دوباره این دوتا اینو بگیرید ببافید، 3 تا. ببینید به خاطر اینطوری من دونه میگیرم که این قسمت که نمای پاپوشمون هست درست در بیادش. دوباره این شکلی نمیگیرم، این قسمت رو میبینید میلم رو از این سمت میارم میگیرم دونه رو. دوباره یه گندمی دیگه هم میگیرم. خب ببینید الان 2 4 6 8 این 10 تا دونه‌ای که داشتیم، اینجا هم 2 4 5 تا دیگه باید دونه بگیریم. ببینید این گندمی که این شکلی هست، این 6 تا، این 7 تا، 8 تا، 8 تا،
تا. یه دونه دیگه هم بعد این قسمت بگیرید که آخری هستش. 10 تا به این شکل. ببینید. خب الان این قسمت رو دونه اول رو در بیارید، اینو از زیر ببافید. الان باید 20 تا دونه داشته باشید دیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 این 20 تا دونه. خب از این سمت هم باید 10 تا دونه جدا بکنیم. دیگه این قسمت راحت هستش دوستان. گندمی که دیدید از همینجا ببینید اینجا 10 تا دونه بگیرید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب این 10 تا دونه رو که گرفتیم کلا 30 تا دونه الان داریم دوستان. به این شکل در اومده. ببینید این 30 تا دونه رو باید به صورت بافت رکن ببافیم تا 15 تا به همون بافت رکن بده. الان دونه اول رو در میارم، نخم رو میندازم اون سمت و به صورت بافت رکن اینا رو میبافم. از زیر میبافم. پس این 30 تا دونه به صورت بافت رکن بافته میشه. تقریبا یه 30 رج ببافیم 15 30 رج باید ببافیم تا 15 تا بافت رکن به ما بده دوستان. خب این رو هم از زیر میبافم. ببینید نختون رو این سمت خودتون بندازید، دونه اول رو در بیارید و دوباره اینا رو از زیر ببافید. الان اینو بهتون نشون بدم. ببینید از این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا باید داشته باشیم و بعد کم کردن این قسمت ها رو براتون توضیح میدم. الان این قسمت رو ببینید از اینجا میشمارم رکن هایی که بافتم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. از این قسمت حالا باید کم کردن ها رو انجام بدیم. ببینید الان ما این قسمت هستیم، اینجاها ببینید دونه کم شده، 1 رج در میون، 1 دونه این سمت کم شده، 1 دونه این سمت. خب دونه اول رو در میاریم، باید رکن ببافیم دیگه. دونه دوم رو از زیر میبافم. ببینید 2 تا دونه الان ما داریم. بعد دونه سوم و چهارم رو با هم دیگه از زیر کم میکنم. بقیه بافتم رو رکن ها رو ادامه میدم تا برسم به 4 تا دونه آخر که اونجا هم باید دونه کم بکنیم. خب الان به 4 تا دونه آخر رسیدیم. 2 تا دونه رو
از زیر به این صورت کور میکنم. این دوتا هم که از زیر بافته میشه. ببینید کور کردن ها رو موقعی که نمای پاپوش به سمت خودتون هست باید انجام بدید. رج بعد دیگه کور کردن نداریم، کلا یک رج در میون هست. کل بافت رو اینجا از زیر به صورت بافت رکن میبافم. الان 2 تا دونه کم شد اون رج. یک دفعه دیگه من کور کردن رو بهتون نشون میدم. حواستون باشه بافتتون رو طوری ببافید که این قسمت ها به صورت به این شکل در بیاد. دوستان نختون رو یه وقت این سمتی نگیرید ببافید، که چون اینجاها باید به این شکل در بیاد که بعدا براتون توضیح میدم. خب دونه اول رو در میارم، دوباره این قسمت یک دونه از زیر میبافم، 2 تا دونه 2 تا یکی میکنم. به این صورت دوستان کم کردنمون. دوباره بافت رکنم رو ادامه میدم تا برسم به 4 تا دونه آخر. یک دونه هم باید از اون سمت کم بشه. خب به 4 تا دونه آخر رسیدیم. یک دونه هم این قسمت کم میکنم، 2 تا یکی میکنم، این دوتا رو میبافم. دوستان به همین صورت یک رج در میون دونه ها رو کم بکنید تا فقط 10 تا دونه روی میل بمونه. الان کور کردن ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم انجام دادم و 10 تا دونه روی میل هستش. الان این قسمت رو نگاه بکنید. اینجا رو باید براتون توضیح بدم. بعد از اینکه 10 تا دونه این قسمت موند باید اینجا برگرده و این قسمت ها رو ببافیم. یعنی این قسمت ها ببینید به این شکل باید در بیاد که براتون الان توضیح میدم. خب بعد از اینکه بافتتون رو انجام دادید کم کردن رو، حالا ببینید این قسمت ها رو گفتم باید به این شکل ببافید. از هر کدوم از اینا باید یه دونه ما بگیریم اضافه کنیم به این دونه ها، یک دونه از این سمت یک دونه از این سمت، موقعی که قسمت نمای پاپوش به سمت خودمون هست دونه بگیریم. الان ببینید این گندمیه رو، این بالاییه رو نه، این گندمی نیستش، این پایینیه. اینجا یک دونه ببینید از همینجا به این شکل اینطوری میگیرم و بعد بافتمون رکن هست هنوز، این رو میبافم. الان یک دونه اضافه شد و 10 تا دونه ما الان 11 تا دونه هستش. خب تا دونه آخر میبافم از زیر. یک دونه هم باید از گندمی این سمت بگیرم. ببینید از اینجا اینم به این شکل اینطوری بافته میشه. الان 12 تا دونه داریم. رج پشت کار دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو به شکل بافت رکن از زیر میبافم. خب رج بعد دوباره باید همون کاری که براتون توضیح دادم رو انجام بدید. نخ رو زیر بندازید و ببینید این گندمی رو، این دونه رو ببینید داخل این گندمی پایین هست، این رو نباید بگیرید دوستان. میبینید این رو باید بگیرید، این قسمت رو، و بعد دوباره این رو به این شکل بگیرید و به این صورت هم میتونید نخ رو به این شکل در بیارید. الان یک دونه دوباره اضافه شد. اینو سفتش کنید. دوباره بافت رکنتون رو ببافید.
ببین دونه بعدی که باید ازش بگیریم این هستش، این پایینیه. خب کنار رو من میبافم. خب یک دونه هم باید الان از این قسمت بگیرید. ببینید اینجا این دونه‌ای که داخل این هست این رو نباید بگیرید دوستان، باید بیاید گندمی پایینش رو بگیرید. دوتا رو با هم یک دونه ازش میگیریم. این به همین صورت نگاه کنید نوکش داره درست میشه. رج پشت کار دونه اول رو در بیارید، سفتش کنید و بعد کل دونه ها رو از زیر ببافید. بافت رکن. بعد زیاد کردناتون رو انجام بدید یک رج در میون تا دونه هاتون برسه به 22 تا دونه. خب به این صورت. رج بعد نخ رو دوباره زیر بندازید. خب ببینید این دونه رو میبینید داخل اینه، اینو نباید بگیرید، یک دونه گندمی زیر اون رو بگیرید دوستان. ببینید اینجا رو باید بگیرید ازش دونه. قسمت رو یکم باید دقت بکنید. به این صورت. الان دوباره یک دونه اضافه شد و این دونه ها رو بافت رکن ببافید. دونه آخر رو هم ببافید. بعد یک دونه هم باید اینجا بگیرید دونه. اینو نه پایینی. ببینید داره بافتمون به این شکل در میاد. رج پشت کار خاصی نمیخواد انجام بدید. دونه ها رو از زیر ببافید. الان ببینید چند تا دونه شده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. خب رج بعد دوباره باید دونه اضافه کنید. ببینید این قسمت نه، پایین ترش گندمی پایینش رو به این صورت بگیرید و دونه رو در بیارید. خب اینم بافتم. یک دونه هم باید از اینجا بگیرید به این صورت. خب این اضافه ببینید الان به این شکل در اومده بافت ما. این قسمت جلو هستش. شما باید این دونه اضافه کردن رو به این صورتی که بهتون گفتم ببافید تا 22 تا دونه داشته باشید. الان ببینید 22 تا دونه روی میل هستش این قسمت و الان میخوایم این قسمت رو ببافیم. قسمت روی پاپوشمون رو ببافیم. ببینید 1 2 3 4 تا مدل اینجا انداختیم. خب من این رو علامت زدم که نمای روی پاپوش هستش، فراموش نکنیم اشتباه نبافیم. خب وقتی که 22 تا دونه موند، ببینید الان سمت پشت کار هستیم. اینا رو از زیر به صورت بافت رکن می بافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. اینجا کم کردن هم داریم از این مرحله به بعد. خب اینا رو از زیر می بافم. خب الان رسیدم به 2 تا دونه آخر. این 2 تا دونه آخر رو از زیر به این صورت کور می کنم.
برمیگردم این سمت. خب توی این سمت اینجایی که علامت زدم دونه اضافه کردن داریم. ببینید اینجا از این قسمت رو باید بگیرید دوستان، دونه اضافه بکنید. به این صورت یک دونه اضافه میکنم. الان دوباره دونه هام شد 22 تا دونه و توی این قسمت مدلم رو درست میکنم. ببینید 2 تا از رو دارم، 3 تا از زیر برای مدلم، 2 تا 3 تا، 2 تا از رو، 3 تا از زیر. به همین صورت 2 تا رو، 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر و رسیدم به این 2 تا دونه آخر. به 2 تا دونه های آخر که تو هر سمت رسیدید ببینید اینجا از رو هستش، این رو از رو کور میکنید. به این صورت از رو کور میکنید و بعد یک دونه اینجا باید اضافه بکنیم که دوباره میشه 22 تا دونه. این کاری که انجام میدیم هم مدلمون رو اینجا میبافیم، هم که از این قسمت به این صورتی که براتون توضیح میدم اینجا وصل میشه و دیگه دوخت احتیاج نداره. خب الان قسمت پشت کار هست. قسمت پشت کار رو دیگه زیاد کردن نداریم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 3 تا از رو هست میبافم، 2 تا از زیر، 3 تا از رو، 2 تا از زیر. کلا باید 4 رژ دونه ها رو به اون شکلی که میبینیم ببافیم و بعد مدل رو مثل همون قبل درست بکنیم. خب 3 تا رو رسیدم به 2 تا دونه آخر. گفتم از این به بعد 2 تا دونه های آخر که رسیدیم باید 2 تا یکی بکنیم. ببینید به این شکل. این از زیر هست، از زیر دونه رو 2 تا یکی کردم. خب الان 21 دونه داریم. دوباره که دونه اضافه بکنم میشه 22 تا دونه. ببینید اینجا نمای روی پاپوشمون هستش. بعد دوباره باید اینجا دونه اضافه کنیم از گندمی که اینجا هست. ببینید به این صورت یک دونه اضافه میکنم. این دونه از رو هست، از رو میبافم. این 3 تا دونه از زیر هست، از زیر میبافم. کلا باید 4 رژ ببافیم. الان 1 2 3 رژ شده. 2 تا از رو، 3 تا از زیر، 2 تا از رو، 3 تا زیر، 2 تا از رو، 3 تا از زیر. به 2 تا دونه آخر رسیدم. این دونه از رو هستش، از رو کور میکنم. به این صورت از رو کور میکنم و گفتم که هر وقت که به این گیره رو دیدید باید دونه هم اضافه بکنید. ببینید اینجا این گندمی که اینجا هست یک دونه اضافه میکنم و بعد رج پشت کار دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم و این 4مین رج هست. 3 تا از رو، 2 تا از زیر، 3 تا از رو، 2 تا از زیر، 3 تا از رو. خب به 2 تا دونه آخر رسیدم. این دونه از زیر هست، 2 تا یکی از زیر انجام میدم و بعد برمیگردم. خب الان این قسمت دوباره باید یک دونه اینجا اضافه بکنم. دوباره دونه هامون شد 22 تا دونه. این دونه از رو هست، از رو میبافم. خب الان 4 رجمون کامل شد. مثل همون قبل که براتون توضیح دادم دونه وسط رو ببینید، 3مین سوراخش رو 1 2 3 اینجا میشه. یک دونه به این شکل در میارم و بعد 3 تای بعدی رو از زیر میبافم. یک دونه دیگه دوباره از همین سوراخ از این سمت در میارم. 2 تا دونه وسط
گل هامون از رو هست میبافم، دوباره تکرار میکنم 1 2 3. 3 تا دونه رو از زیر میبافم، یک بار دیگه از همون سوراخ. ببین اینا رو بیارید جلوتر که کارتون آسون بشه. بعد یک دونه این رو میکشم، 1 2 تا از رو، 1 2 3. این رو میکشم، 3 تا دونه از زیر میبافم، 2 تا 3 تا. بعد یک بار دیگه این کار رو دوباره تکرار میکنم، از همون سوراخ یه دونه دیگه میکشم بیرون، 2 تا دونه از رو و این کار رو دوباره تکرار میکنم. خب رسیدم به 2 تا دونه آخر. 2 تا دونه آخر اینجا از رو هست، از رو کور میکنم. بعد یک دونه اینجا باید اضافه کنم. ببینید گندمی، این گندمی رو بگیرید، اینجا رو نگیرید چون که اینجا ببینید دونه داخلش هست، اینجا الان. دیگه دوستان تکرار هستش. حالا من باز این رج رو براتون میبافم، این رو سفتش میکنم، این از زیر هست، از زیر میبافم. خب دونه رو اینجا دونه ها رو به همون شکلی که هست میبینیم میبافیم. فقط دونه هایی که گرفتیم کشیدیم بیرون نبافته وارد میل میشه. الان اینجا 3 تا دونه از رو میبافیم، این دونه ای که کشیدیم نبافته. 2 تا دونه از زیر، دونه ای که کشیدیم بیرون نبافته وارد میل میشه، 3 تا دونه از رو بافته میشه. به همین صورت تا انتها من این رو میبافم. این نبافته. 2 تا دونه آخر رسیدیم. ببینید 2 تا دونه آخر که رسیدیم اینا از زیر هست، از زیر کور میکنم و برمیگردیم. اینجا باید دونه اضافه کنیم دوستان. ببینید الان بافت ما داره به این شکل در میادش. خب اولین گندمی که میبینیم اینجاست. ببینید اینجا یه نخ اینجا آویزون شده این سوراخ، اون رو کاری نداریم. گندمی پایینش رو به این صورت یک دونه میگیرم و بعد این از رو هست، از رو میبافم. مدلم رو تکرار میکنم، دوباره تکرار نمی کنم. رج بعد هست، این دوتا با هم بافته میشه، این از زیر، این قسمت به این شکل بافته میشه. من دیگه اینجا این مدل رو زیاد توضیح نمیدم چون که فکر میکنم دیگه یاد گرفتید. اون قسمت که بافته باشید دیگه این رو بلدید. 2 تا از رو به این صورت. خب رسیدیم به 2 تا دونه آخر. دوباره از رو هست، از رو این رو کور میکنم و این قسمت ببینید گیره ای که زدم یادتون باشه که بعد اینجا هم دونه اضافه کنیم. هر دفعه ما 22 تا دونه داریم دیگه کلا. ببینید الان 22 تا دونه باید باشه. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22. فراموش نکنید که دونه هاتون رو اضافه کنید. رج پشت کار این قسمت دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافیم. دو تا از زیر هست، 3 تا از رو. به 2 تا دونه آخر که رسیدید از زیر
کور میشه. و بعد اینجا دوباره حواستون باشه دونه اضافه کنید. ببینید اینجا اضافه کنید و بافتتون رو دوباره ببین مدلتون رو باید از اول شروع بکنید. 1 2 3 یک دونه میکشم بیرون، 1 2 3 یک دونه هم به این شکل میل رو وارد میکنم، میل رو میکشم بیرون. به این صورت 2 تا از رو، دوباره دونه وسط 1 2 3 3 تا رو از زیر میبافم، یک دونه هم به این صورت، 2 تا از رو. خب 1 2 3 1 2 3 اینا رو بکشید جلو، بعد دوباره از همین سوراخ یک دونه بکشید بیرون. اینا رو باید یک کمی آزاد بذارید باشه. 2 تا از رو، 1 2 3 1 2 3 و این قسمت. خب الان 2 تا دونه آخر رسیدید. نخ رو بیاره سمت خودتون، از رو هستش، از رو کور بکنید. بعد دوباره این قسمت یک دونه بگیرید به این صورت. ببینید بگیرید. دوستان به همین صورت بافتتون رو باید ادامه بدید تا همه این قسمت ها دونه ها گرفته بشه، برسید به این قسمت. اینجا دیگه انتهای کار هستش. به اینجا که رسیدید براتون توضیح میدم که چطور باید این قسمت رو کور بکنید و این رو ببافید. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده و من آخرین باری که از اینجا از این قسمت دونه گرفتم و دونه هام شد 22 تا دونه. ببینید آخرین بافت رکنم اینجاست دیگه، آخرین دونه رو اینجا گرفتم، 22 تا دونه شد و بافت ما به این شکل در اومده. بعد الان اگر از این قسمت بشمارم، ببینید از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا کامل از این گلا اینجا درست شده. حالا توی این قسمت ببینید اینجا 7 تا دونه این قسمت کور شده، 7 تا دونه این قسمت کور شده و قسمت وسط 8 تا دونه میمونه که به صورت بافت رکن میبافیم. 15 تا باید بافت 13 تا باشه کافیه، 13 یا 14 تا بافت رکن بهمون بده کافی هستش. این رو ببینید تا کردم من، این دولا هستش این قسمت و اینجا رو با قلاب من دوخت زدم. خب الان از قسمت پشت کار شروع میکنیم به کور کردن. 2 تا دونه 2 تا یکی میکنیم. ببینید این یک دونه الان کور شد. این قسمت 2 تا، 3 تا، 4 قسمت هم که دونه ها از زیر هستش میتونید به این شکل بکنید که راحت تر بتونید کور بکنید. 5 6 و این هم دونه آخر. 7 تا دونه کور کردم. بعد 8 تا دونه بعد به صورت بافت رکن ببافم. الان میشه این 1 2 3 4 5 6 7 8. 7 تا دونه هم 2 4 5 6 7
7 دونه هم باید این قسمت کور کنم، ولی الان من اینها رو از رو می بافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. این 7 رو از رو می بافم و از این قسمت از رج بعد این رو کور می کنم، از زیر اینا رو کور می کنم. ببینید 1 2 3 4 5 6 و اینم 7. الان ببینید 1 دونه اینجا هست، 2 3 4 5 6 7 8. حالا این 8 دونه رو باید به صورت بافت رکن ببافیم. یه 13 14 تا بافت رکن که بهتون داد کافی هستش. من الان این رو به صورت بافت رکن میبافم. به این صورت این 8 دونه رو الان من 13 تا بافت رکن رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 رو همینجا بافتم. بعد یک رج از زیر بافتم. الان ببینید میخوام از قسمت پشت کور بکنم. این رو قسمت پشت کار اینا رو میام 2 تا یکی میکنم از سمت پشت. به همین صورت به صورت ساده 2 تا یکی میکنم. خب 2 تا یکی که کردید این دونه رو قطع نکنید، نچینید دوستان. با استفاده از یه قلاب ببینید دور تا دور این قسمت رو بیاید، این قسمت همه رو پای کوتاه باید بزنید که الان براتون توضیح میدم. نگاه بکنید برای من به این شکل در اومده، یعنی این قسمتی که گندمی میفته ببینید این قسمت داخل پاپوشمون هستش، نمای بیرونمون به این شکل هستش وقتی که این قسمت رو با قلاب میبافیم. خب وقتی که دونتون رو داخل قلاب انداختید ببینید از همینجا شروع میکنید. یک دونه اول زنجیره میزنید چون گوشه هستش و بعد شروع میکنیم از همین گندمی هایی که اینجا هستش به این صورت. ببینید به همین صورت تو هر گندمی یه دونه پای کوتاه میبافید. خیلی سفتم نمیخواد ببافید یا خیلی شلم نمیخواد ببافید، همینطوری معمولی. ببینید تو هر کدوم از اینا دوتاشو با هم میگیرید در میارید. من الان این قسمت رو کلا میبافم به همین صورت. این قسمت ها رو هم تو هر کدوم از اینا یه دونه پای کوتاه میبافم. این قسمت رو همینطور دور تا دور این رو میبافم تا برسم به این ابتدای کارم. خب ببینید الان دور تا دور بافت رو من به همون صورتی که بهتون گفتم با قلاب به این شکل در آوردم. بعد آخرین دونه اینجا هستش. ببینید آخرین دونه رو من به این شکل، حالا با قلاب هم میتونستید این قسمت آخر رو هم با قلاب بدوزید از پشت. این رو به این شکل در میارید و این قسمت رو روی هم میذارید از داخل. ببینید به این شکل در میاد و این قسمت رو با همین نخ اینجا رو میدوزید. خب ببینید این آخر اولین بافت رکنم که اینجا هستش این رو به همین صورت
یک دونه از دونه های قسمت بالا میگیرید با یک دونه از این دونه های پایین. حالا اگه راحت تر هستید با قلابم میتونید این کار رو انجام بدید. یه دونه از این گندمی ها رو میگیرید با یک دونه از این بافت پایین. به همین صورت دوستان این رو اضافهش رو بعد میچینید. این رو از داخل این رد میکنید. و این قسمت هم یه دکمه دوخته میشه. اینجا هم جا دکمه هستش. ببینید بافت ما به این شکل در میاد که این رو برای سایز 37 38 راحت میتونه 37 38 حتی 39، چون که ببینید این به این صورت هست باز میشه. من الان دکمه این رو هم میدوزم. ببینید الان من این دکمه رو دوختم. پاپوش ما به این شکل در اومده دوستان. ببینید این شکلی هستش. این برای پای راست هست. ببینید به این شکل. حالا رنگی این رنگش با هم متفاوته دیگه. این برای پای راست، این برای پای چپ هستش دوستان، که الان براتون توضیح میدم که برای پای چپ جا دکمه رو که براتون توضیح دادم یه بار دیگه من سر میندازم دوباره براتون توضیح میدم که برای پای چپ چطور کجا باید جا دکمه بزنید و بافتتون رو باید چطور ببافید. فقط تو دو جا تفاوت داره که اون دو تا تفاوت رو براتون توضیح میدم دوستان. ما برای پای راست این قسمت جا دکمه زدیم، ولی وقتی میخواید برای پای چپتون ببافید، بعد از اینکه 70 تا دونه سر انداختید و 3 رج از زیر بافتید، خب این رو تا 4 تا دونه مونده تموم بشه از زیر میبافیم، یعنی به صورت بافت رکه میبافیم و جا دکمه رو اون سمت میزنیم. الان من اینا رو از زیر میبافم تا برسم به 4 تا دونه آخر. وقتی به 4 تا دونه آخر رسیدید یک ژوته بزنید، بعد این دوتا رو از زیر کور بکنید این دوتا هم که از زیر بافته میشه. بعد از این 2 رج به صورت بافت زیر یعنی رکن باید ببافید که من این 2 رج رو الان میبافم. خب الان ببینید این قسمتیه که جا دکمه داره. باید اینجا 22 تا دونه کور بکنیم که از زیرم اینجا کور میشه. ببینید 22 تا دونه رو این سمتی که جا دکمه هست کور میکنیم که بند پاپوشمون هستش. خب من این 22 تا دونه رو کور میکنم، 2 تا یکی میکنم. بعد اون قسمتم باید 48 تا دونه بمونه. خب ببینید 22 تا دونه اینجا کور شد، اینجا هم 48 تا دونه مونده. برای این قسمت باید این 48 تا دونه رو ابتدا به صورت بافت رکن تا انتها ببافیم.
من این رو همه رو دونه ها رو از زیر میبافم. ببینید دقت کنید که برای پای چپ و راست من به چه صورتی هر کدوم رو بافتم، شما هم به همون صورت ببافید که دیگه درست در میاد. اون رج رو من بافتم. وقتی که رج بعد رسیدید دیگه مدلتون رو مثل همون قسمت که برای 48 تا شروع کردید اینجا باید به این صورت شروع بکنید. ببینید اون رو از اون سمت شروع کرده بودیم، برای این پا باید به این سمت شروع بکنید. این دونه رو به این صورت شروع بکنید، این دونه رو در بیارید، بعد 2 تا دونه از رو ببافید، 3 تا دونه از زیر. به همین صورت 2 تا دونه رو، 3 تا دونه زیر، 2 تا دونه رو، 3 تا زیر، 2 تا رو، 3 تا زیر. دیگه فرقی نداره دوستان، تفاوتش فقط توی این قسمت ها و جا دکمه بود که براتون گفتم. دیگه مدلتون رو به همون صورتی که اون پاپوش اولی رو توضیح دادم میبافید دوستان. 4 رج میبافید و بعد دوباره مدلتون رو میزنید به همون صورت تکرار میکنید. دیگه بقیه جاها فرقی نداره. دوستان بافت پاپوش ما به انتها رسید. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. ببینید بافت ما به این شکل در اومده و اگر بخواید از این قسمت هم نگاه بکنید به این صورت هستش و این هم قسمتی که دکمه گذاشتیم. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم دوستان. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.